این نام خرس است در زوپارک رومانیا نجات یافته که 20 سال در حجره تنگ و ظلمت بسته بود و آن 7 سال در آزادی بود. اما تا پایان حیاتش در دایره حجره خیالش دور میزد. او شرایط خوب داشت، حفظ داشت، گوشه آرام داشت، همین شرایط زیست برایش مهیا بود، اما دیوارهایی که در ذهنش به سالهای دراز با عذاب ساخته شده بودند، سالیان دراز او را محدود کردند. این قصه تنها درباره یک خرس نیست. این آینه زندگی بسیاری آدمان است. ما از زندان واقعی رها میشویم، اما تا آخر از زندان فکری نمیبراییم. سالها در محدودیت، ترس و عادتهای تکراری ما را آنچنان شرط و بند میکنند که حتی هنگام داشتن آزادی خود به خود باز همان راههای کهنه را میرویم. جانی برادر، اگر میخواهی واقعا آزاد باشی، نه تنها قدمهایت بلکه ذهن و دل خود را نیز از زنجیرها رها کن، زیرا آزادی حقیقی از داخل آغاز می شود، نه از بیرون. با مرکز خیرات بمانه تا بهترین ها را بشنوید.